سال 2006 در ایتالیا هستیم، نزدیکی کومو، یه شهرک کوچولویی به نام اربا. دقیق تر بگم در مقابل منزلی هستیم که واقع در خیابون دیاز یا ویا دیاز شماره 25. در طبقه دوم این ساختمون آقای زندگی میکنه به نام ماریو فریجریو که 65 سالشه، کارمند بازنشسته است و همراه همسرش یک زندگی ساده ای رو میگذرونه. همسر این آقا والریا نام داره. وقتی این آقا در حال نگاه کردن اخبار شبانگاهیه میبینه که از زیر اخبار ساعت رد میشه. برای همین ساعت رو دقیق به خاطر داره 20:20. یهو سر و صدا میشنوه از طبقه پایینشون، چون اونها توی طبقه دوم بودند. سر و صدا، ضرب و شتم و بوی دود، بوی آتیش می اومد از طبقه پایین. ماریو کنجکاو میشه، اصلا هول میشه. برای چی باید بوی دود می اومده توی ساختمونشون؟ توی پاگرد پله ها خونه طبقه اول رو میبینه که آتیش گرفته و یک آقایی سر تا پا سیاه پوش از خونه همسایه طبقه اول بیرون میاد و توی دستش یک میله بلند داره و توی دست دیگهش یک چاقو گرفته. قبل از اینکه ماریو بتونه هر کاری بکنه، این آقا به سمتش هجوم میاره و با اون میله بلند یک ضربه محکم توی سرش میزنه و ماریو روی پله ها میفته. دود و مونوکسید کربن استنشاق میکرده. مهاجم روی ماریو میفته و با دست دیگه بهش چاقو میزنه. بارها و بارها به ماریو چاقو میزنه و ماریو اون لحظه که داشته از شدت فشار، ضربات و دود از هوش میرفته، فقط داشته به همسرش والریا فکر میکرده که طبقه بالا همراه با سگشون مارتینا تنها بودند. و آخرین چیزی که ماریو اون شب حس میکنه، دست چاقودار مهاجم به سمت گردنش میره و گلوی ماریو رو گوش تا گوش میبره. بهتر بگم گلوش رو سوراخ میکنه. چاقو رو یک سمت گردن ماریو فرو میکنه و توی گردنش میچرخونه. اینجاست که دنیا برای ماریو سیاه و سرخ میشه. سلام، الی هستم. اینجا هستم که یک پرونده دیگه، پرونده ایتالیایی براتون روایت کنم. این پرونده رو براتون انتخاب کردم چون بعد از حدود 15 سال دوباره تصمیم گرفتند که بازنگریش کنند و بحثش توی ایتالیا خیلی داغه. تاریخ بازنگری این پرونده رو چند ماه دیگه برای 12 جولای در شهر برشا در نظر گرفتند. خدا رو چه دیدی؟ اگر این ویدیو خیلی لایک بخوره، ویو زیاد بگیره، من برم برشا و براتون گزارش لحظه به لحظه زنده از تمام اتفاقاتی که توی دادگاه اتفاق میفته، بیرون از دادگاه اتفاق میفته تهیه کنم. قبل از باز کردن این پرونده جنجالی ازتون میخوام که کانال رو سابسکرایب کنید، لایک بذارید، کامنت بگذارید و برای دوستاتون و کسایی که به این ژانر علاقه دارند بفرستید. اسم این پرونده رو در ایتالیا استراژ دی اربا یا قتل عام و سلاخی در اربا گذاشتند که حالا جلوتر براتون دلیلش رو توضیح میدم. در شب 11 دسامبر سال 2006 همونجور که گفتم در حومه کومو هستیم، شهر کوچولویی به نام اربا که یه شهر کلاسیک کوچولوه که فقط 16,000 نفر جمعیت داره و به طور معمول درش هیچ اتفاقی نمیفته. یک حومه بسیار بی سر و صدا و کسل کننده. در ویا دیاز شماره 25 هستیم یا خیابون دیاز. در ساعت 20:20 شب یا 8:20 شب دود شدیدی از یکی از خونه های خیابون دیاز یا ویا دیاز شماره 25 خارج میشه. همسایه ها به سرعت به آتش نشانی تماس میگیرند و اونها هم سریع به صحنه میرسند. وقتی آتش نشان ها داخل خونه میشند، در طبقه اول توی راهرو متوجه بدن مردی میشند که
به صورت روی زمین افتاده. همزمان آتش نشان‌ها متوجه میشن که گلوی مرد هم بریده شده و عین یک قتل به نظر میرسه. اما وقت زیادی نداشتند، پس قوزک پای مرد رو میگیرند و میکشنش تا از شعله‌های آتش در امان بمونه. وقتی برای پیدا کردن منبع آتش سوزی داخل طبقه اول میشن، همون دم در ورودی بدن یک زن رو میبینند که دم در افتاده، کاملا سلاخی شده این بدن، مثل مردی که در اول ورودشون دیدند. گلوی این زن هم بریده شده. این خانوم رافائلا کاستانیا نام داره که یک کارمند 30 سال است. پس علاوه بر آتش نشان‌ها، کرابینیری یا پلیس های ایتالیا هم به صحنه میرسند. آتش نشان‌ها سعی میکنند که آتش رو خاموش کنند، اما ساعتها و ساعتها طول میکشه. حدود ساعت 11 شبه که آتش بالاخره مهار میشه. پلیس ها به داخل ساختمون میرن تا جزئیات قتل ها رو بهتر شناسایی کنند. اما وقتی داخل ساختمون میشند، انگار که داخل یک فیلم ترسناک شدند. داخل ساختمون از بالا تا پایین، هر 2 طبقه ساختمون، تمام ساکنین به قتل رسیدن. اینطوری میشه که یک شهرک ناشناس کوچولو در حومه دریاچه کومو به نام اربا تبدیل میشه به صحنه تئاتر خونبارترین جنایت ایتالیا در تاریخ جنایی ایتالیا. استراژ دی اربا، قتل عام در اربا. پلیس هایی که رسیدند سعی می کنند با بررسی اجساد در طبقات مختلف صحنه جرم رو بازسازی کنند. اونها داخل ساختمون علاوه بر اجسادی که قبلا پیدا کردند 3 جسد دیگه هم پیدا می کنند. در اتاق نشیمن جسد خانم پاولا گالی 57 ساله، مادر خانه‌دار خانم رافائلا رو پیدا می کنند و در اتاق بچه جسد پسر خانم رافائلا رو پیدا می کنند، یعنی یوسف مرزوق. به سختی 2 سال و نیمش می شد. چقدر می تونستند خونسرد و سنگ دل باشن قاتل یا قاتلین یک بچه 2 ساله رو به قتل رسوندند. در طبقه دوم جسد خانم والریا کروبینی، یعنی همسر آقای ماریو فریجری رو پیدا می کنند که اون زمان 55 سال داشته. همونجور که گفتم جسد رافائلا کاستانیا رو در پاگرد طبقه اول نزدیکی در ورودی پیدا می کنند. رافائلا 30 سال داشته. بدن اون بارها و بارها مورد اصابت یک جسم فلزی سخت مثل یک میله قرار گرفته. این تعداد ضرباتی که از میله دریافت کرده رو حتی نمیتونستند بشمرند، اما ضرباتی که علاوه بر میله با چاقو به این خانم اصابت کرده بودند 12 ضربه چاقو بوده. یعنی شما در نظر بگیرید چطور این بدن سلاخی شده بوده. علاوه بر اینها گلوی رافائلا بریده شده بوده، بهتر بگم مثل ماریو چاقو داخل گلوش مستقیم فرو رفته و بعد چرخیده شده بوده. اما به دلیل جراحات سنگین وارد به سرش بابت شکستگی جمجمه از دنیا رفته بوده. خانم پاولا گالی مادر رافائلا در اتاق نشیمن مورد ضرب و شتم واقع شده بوده. 6 ضربه میله و 6 ضربه چاقو و یکی از این ضربات که در سرش خورده بوده باعث شکستگی جمجمه شده بوده و مرگ اون. تا به اینجا 2 زن بابت شکستگی جمجمه از دنیا رفتند. در اتاق بچه فرزند 2 ساله رافائلا یعنی یوسف مرزوق کوچولو با فقط 1 ضربه چاقو داخل گلوش بریده شدن یکی از شریان‌های اصلی کاروتید از دنیا رفته. یعنی روی مبل اتاق بازی خودش اونقدر خونریزی کرده جون خودش رو از دست داده. اما وحشت همینجا به پایان نمیرسه. پلیس ها به طبقه دوم اون ساختمون جهنمی میرند و به آپارتمان زوج فریجریو کروبینی میرسند. جسد خانم والریا کروبینی 55 ساله رو در طبقه دوم پیدا میکنند داخل آپارتمان خودش که فرمی که جسد افتاده در حل کردن این معما بسیار کاربردیه که جلوتر بهش میرسیم. پلیس ها اون لحظه متوجه نمیشن که خانم والریا
داخل آپارتمان خودش در طبقه دوم به قتل رسیده یا قبل از اون همراه همسرش به طبقه پایین رفته به طبقه اول برای اینکه ببینه چه اتفاقی داره میفته. روی پله ها با مهاجمش درگیر شده. اونجا بهش 8 ضربه با میله و 34 ضربه چاقو. 34 ضربه چاقو عدد خیلی بزرگیه. قربانیان این پرونده هیچ کدومشون این تعداد چاقو نخورده بودند. 34 ضربه چاقو خورده این خانم و این ضربات حتی توی سر و صورتش هم خورده، در حدی که این ضربات توی صورتش باعث شدند که زبون این خانم قطع بشه. زبون این خانم رو با چاقو بریدند. ولی با تمام این جراحات به نظر میرسه که حال این خانم اونقدر بد نبوده و موفق شده که از طبقه پایین به طبقه دوم به آپارتمان خودش برگرده که این هم جلوتر جای بحث داره. قاتلین نه تنها از جان یک بچه 2 ساله نگذشتند و گلوی اون رو بریدند، بلکه از جان سگ خونگی خانم والریا نگذشتند. قاتلین حتی گلوی سگ خانواده یعنی مارتینا رو با ضربات چاقو بریده بودند. بخوایم دقیق فکرشو بکنیم خیلی جنایت خشنیه. من تا حالا توی پرونده ها ندیده بودم که حتی به بچه یا به سگ خانواده‌ام رحم نکنند. یعنی گلوی همه رو از بالا تا پایین توی اون ساختمون بریده بودند. بین تمام این مقتولین میتونیم یک اسم دیگر رو هم بشماریم. در اول پرونده بهتون گفتم آقای ماریو فریجریو یعنی همسر خانم والریا در طبقه دوم توسط ضاربین مورد حمله قرار میگیره و گلوی این آقا هم بریده میشه. اما به طرز معجزه‌آسایی این آقا جون سالم به در میبره. به علت نقص مادرزادی در شریان کاروتید گلو باعث میشه که خون زیادی بعد از بریده شدن گلوش از دست نده و زنده بمونه. بعد از اینکه قاتل یا قاتلین تمام افراد اون ساختمون رو به قتل رسونده بودند، ساختمون رو به آتیش کشیده بودند تا اثری از آثار جرمشون باقی نمونه. پس سر جمع اون شب 4 نفر به قتل رسیده بودند و 1 نفر به شدت مجروح شده بود. اما در ساختمون طبقه اول 1 نفر کم بود. پدر یوسف مرزوق کوچولو یعنی عزوز مرزوق. این آقا 26 سال داشته و اصالتاً اهل تونس بوده. همسر خانم رافائلا کاستانیا و پدر یوسف کوچولو. خب تحقیقات از همون اول روی این آقا متمرکز میشن به عنوان مظنون اصلی مسلماً، چون این آقا سابقه دار بوده و فقط 1 ماه قبل از اینکه این اتفاقات بیفته از زندان آزاد شده بوده. در زندان بوده به جرم خرید و فروش مواد مخدر. خب در چشم افکار عمومی هم عزوز مرزوق یکی از بهترین مظنونین بوده. یعنی مظنون شماره 1 بوده. خارجی بوده، تونسی بوده، مسلمون بوده، جهان سومی بوده، خاورمیانه‌ای بوده. چی از این بهتر واقعا؟ چه دیواری کوتاه‌تر از دیوار ما خاورمیانه‌ای ها. اما خوشبختانه عزوز یک علی دیفرو یا یک دلیل محکمه پسند داشته. اون از 2 دسامبر به منزل والدین خودش در تونس رفته بوده و سفارت ایتالیا در تونس تایید میکنه که این آقا واقعا در کشور خودش حضور داشته توی تاریخی که قتل عام اتفاق افتاده. پس این آقا بلافاصله تبرئه میشه. پلیس ها شروع میکنن صحبت کردن با همسایگان و اهالی که توی همون خیابون و در نزدیکی خونه شماره 25 زندگی میکردن. اما هیچ اطلاعات مفیدی پیدا نمی کنند. از اونجایی که عزوز یک دلیل محکمه پسند داشته، توجه افسران پلیس به یک فرد دیگه یا افراد دیگه جلب میشه. اونها به یک زوج مشکوک میشند. همسایه هایی که در طبقه زیرزمین همون ساختمون که نه، در ساختمون کناری چسبیده به همون ساختمون شماره 25 زندگی میکردن. یعنی اونها هم پلاکشون 25 بوده. جفت ساختمون ها 25 بوده. شکلشو براتون میذارم که ببینید. نزدیک هم دیگه بودن. این زوج برای کاراگاهان خیلی مشکوک بودند. خانم روزا باتسی و آقای اولیندو رومانو.
این زوج رومانو از لحظه‌ای که تمام همسایه‌ها بعد از آتش سوزی توی حیاط مشترک خارج شده بودند، از ساختمان‌های دیگه اومده بودند تا ببینن چه اتفاقی میفته، دود از کجا اومده، چرا اینقدر پلیس اومده توی صحنه، همچنان توی زیرزمین خودشون مونده بودند، هیچ علاقه‌ای به اتفاق دیگه اطرافشون میفته نشون نداده بودند، حتی هیچ تعجبی نشون نداده بودند که بوی دود میاد، آتش سوزی اتفاق افتاده توی طبقات بالا و تمام شب رو توی آپارتمان خودشون مونده بودند و حتی ادعا می‌کردند که نه سر و صدایی شنیدند نه متوجه شدند که ماشین پلیس و آتش نشانی اومده. پلیس ها اون شب بارها سعی می‌کنند که با زوج رومانو صحبت بکنند، اما در خونه رو باز نمی‌کردند. بالاخره در ساعت 2 صبح بعد از اینکه بارها پلیس ها در خونه اینها رو میزنند، بالاخره خانم روزا در خونه رو باز میکنه. پلیس ها در ابتدا به این زوج مشکوک نبودند، فقط میخواستند مثل همه همسایه های دیگه ازشون چند تا سوال بپرسند، اما متوجه میشن که در رو باز نمیکنند، رفتارشون مشکوکه، هیچ توجهی توی هرج و مرج از خودشون نشون نمیدند و بعد از اینکه ساعت 2 صبح در رو باز میکنند، پلیس متوجه میشه که روی دست و بازوهای آقای رومانو یعنی اولیندو پر از جای زخمه و فقط روی یکی از انگشت‌های خانم روزا یک بریدگی خیلی عمیق وجود داره که به نظر پلیس همون در نگاه اول جای گاز گرفتگی می اومده. یک نکته دیگه که همون لحظه باز کردن در خونشون ساعت 2 صبح توجه پلیس رو جلب میکنه این بوده که داخل خونه ماشین لباسشویی در حال چرخیدن بوده، یعنی ماشین لباسشویی روشن بوده و پلیس فکر میکرده که کی ساعت 2 صبح ماشین لباسشویی روشن میکنه لباس میشوره با این همه سر و صدا. و آخرین رفتار مشکوکی که این زوج اون شب در همون برخورد اول با پلیس نشون میدند این بوده که روزا یه رسید از توی جیبش در میاره و پلیس ها بدون اینکه هنوز ازشون پرسیده باشند که شب قدر کجا بودند، یعنی همون شب و توی اون ساعت چه کاری انجام میدادند، روزا این رسید رو به پلیس ها نشون میده. رسید یک مکدونالد بوده نزدیک شهر کومو و میگه که ما برای شام به مکدونالد رفته بودیم، این هم رسیدش با ساعت. خب پلیس خیلی تعجب میکنه، هنوز نپرسیده بعد تو داریم مدرک ارائه میدی، جلو خیلی حرکت ناشیانه‌ای بوده. اونها ادعا میکنن که حدود ساعت 8:30 به مکدونالد میرن در نزدیکی شهر کومو با ماشین میرن، چون همونجور که گفتم در اربا زندگی میکردن و اربا یک مقدار فاصله داره با خود کوموی مرکزی و تا حدود ساعت 10:30 به خونه برگشتن، یعنی حدود همون ساعتایی که اون همه آتش نشان اونجا بوده، همسایه ها بیرون ریخته بودن و پلیس داشته با همه مصاحبه میکرده ولی میگفتند که اونها چیزی ندیدند. البته این حرکت رسید که از جیبش در میاره روزا هم یک مقدار به نظر من اغراق شده و اگزاجره شده است. به هر حال رسید خیلی مچاله و چروک بوده و اینطوری نبوده که روزا رسید رو گذاشته باشه لای پر قو تمیز تا کرده باشه تا وقتی پلیس اومد سری بهش نشون بده. مچاله کرده بوده که بندازه دور، ولی از اونجایی که یک مقدار هوش این خانم روزا پایین بوده که جلوتر بهتون میگم و یکم خانم ساده‌لوحی بوده، متاسفانه این رسید رو سری در میاره به پلیسا نشون میده، اما شرایط خودشون رو با این حرکت ها بدتر میکنن. حالا اصلا این خانواده رومانو کی هستند و مقتولین ما چه کسانی هستند؟ مقتول اولمون خانم رافائلا کاستانیا که مالک آپارتمان طبقه اول بوده، از خانواده کاستانیا بوده. خانواده کاستانیا در شمال ایتالیا خانواده نسبتاً مهمی هستند، کارآفرین هستند، وضع مالی نسبتاً خوبی دارند و کارخونه‌های بزرگی دارند و رافائلا هم زندگی نسبتاً خوبی رو داشته. روحیه رافائلا با فرزندای دیگه خانواده یک مقدار فرق می‌کرده. مثلا برادراش می‌خواستند راه پدرشون رو ادامه بدند، کارآفرین باشند، توی حرفه پدرشون کار کنند، اما رافائلا دوست داشته که سفر کنه، کارهای بشردوستانه انجام بده، در خیریه ها و فعالیت های داوطلبانه فعال باشه، کار بکنه و زمانی که 30 سالش بوده در یک مؤسسه رسیدگی به معلولین کار میکرده. ولی خب اگر درآمدی نداشته یا پول کم و کسر می آورده مسلماً پول رو از خانواده‌اش میگرفته. رافائلا رو یک دختر سرزنده پرشور مهمونی بروی پارتی بکن در نظر میگیرند. توی این مهمونیایی که میرفته توی جوونی با یک آقای آشنا میشه به نام عزوز مرزوق.
عزوز یک مهاجر تونسی بوده که به ایتالیا اومده بوده تا یکم شرایط زندگیش رو بهتر کنه، ولی بعد از یک مدتی متوجه میشه که برای بهتر کردن شرایطش اونقدر هم شرایط کاری ایتالیا مناسبش نیست و اگر میخواد درآمد خوبی داشته باشه، به قول معروف بیگ مانی درست کنه، باید بره تو کار خلاف. این میشه که شروع میکنه به خرید و فروش مواد مخدر. اون با رافائل آشنا میشه، جفتشون روحیشون مثل هم بوده، آدمای سرخوشی بودند، با هم دیگه مهمونی میدادند و اینجوری میشه که تو سال 2004 عزوز میاد توی آپارتمان رافائل زندگی میکنه و این قضیه برای خانواده نسبتاً بسته رافائل یکم سنگین بوده. توی منابع گفتند نه به دلیل اینکه عزوز یک مهاجر تونسی بوده، بلکه به خاطر اینکه ساقی مواد بوده و شغل مناسبی نداشته. ولی من به شخص فکر میکنم که خانوادهش اگر حتی عزوز کار خلاف قانون هم نمیکرد، باز هم به علت مسلمون بودن و تونسی بودن و مهاجر بودنش همچنان مشکل داشتند که دخترشون با یک آدم خارجی رفته توی رابطه. به هر حال خانواده رافائل از این رابطه خیلی راضی نبودند، اما رافائل به حرف خانوادهش گوش نمیده. حتی بعد از یک مدت این دو نفر به فکر ازدواج هم میافتند. رافائل با خانواده‌اش مطرح میکنه ولی اصلاً موافق نبودند. برادر رافائل حتی اون رو به یک سفر میبره، به مالدیو میبره و دوست داشته که توی اون سفر بیشتر با خواهرش صحبت کنه و با صحبتایی که میکنه توی اون سفر نظر خواهرش رو راجع به ازدواج با آقای عزوز عوض کنه و چشماشو به قول خودش باز کنه. اما رافائل تو طی این سفر به برادرش میگفته که آره حق داری، من نباید با عزوز باشم، شاید واقعا برای زندگیم آدم مضریه. اما هر شب بعد از اینکه برادرش این همه نصیحتش کرد، گوشی برادرش رو میگرفته، به عزوز تماس میگرفته که اون زمان در تونس بوده، در منزل پدر و مادرش. و اینجوری بوده که بعد از اون سفر یک قبض تلفن 5000 یورویی برای برادر رافائل میاد. اینجوریه که میفهمه رافائل اصلاح پذیر نیست. با هم دیگه ازدواج هم میکنند. عزوز و رافائل با هم دیگه ازدواج میکنند و در مراسم ازدواجشون خانواده رافائل حضور نداشتند، فقط خانواده عزوز بودند و وقتی لباس عروس رافائل رو میدیدم یکم ناراحت شدم توی عکس‌ها، چون یک لباس سفید خیلی معمولی پوشیده بود، شبیه لباس عروس نبود. عوضش عزوز کلی تیپ زده بود، لباس کت شلوار پوشیده بود و واقعا انگار دامادی عزوز بود اون مراسم، اما انگار عروسی رافائل نبود چون خانواده‌اش نبودند. با این همه وقتی که فرزندشون یعنی یوسف مرزوق کوچولو متولد میشه، روابط رافائل با مادرش یکم بهتر میشه، چون مادرش به عنوان یک مادر بزرگ نمیتونست از نوه خودش دور بمونه و هر چقدرم از دامادش راضی نبوده ولی دوست داشته که با نوش وقت بگذرونه. پس خیلی میومده خونشون، براش کادو میخریده و یوسف رو با خودش این ور اون ور میبرده. متولد شدن یوسف روابط رافائل رو با مردان خانواده کاستانیا بهتر نمیکنه، فقط با مادر بزرگشون، همین خانم پاولا گالی که روز قتل عام در اتاق نشیمن بوده و اون رو هم به قتل رسوندن. اما با تمام این حرف ها زندگی خوبی داشتند، یک روحیه مشترکی داشتند، اکثر وقتها مهمونی توی خونشون برگزار میکردند و کلا خانواده شادی بودند. از طرف دیگه میریم سراغ همسایه های طبقه زیرزمین یعنی روزا و اولیندو. خانم روزا باتسی یه دختری بوده که از همون کودکی آدم بسته‌ای بوده، افکار خودشو داشته و متاسفانه تا سوم ابتدایی درس خونده بوده. بعد از اون بلافاصله میره دنبال کار به عنوان خدمتکار یا خانومی که مکانهای مختلف رو تمیز میکنه، به عنوان تمیزکار استخدام میشه چون خودش هم تمیزکاری رو خیلی دوست داشته. خانم وسواسی بوده، از همون سن پایین همه جا رو برق مینداخته، مخصوصا اجسام مورد علاقه خودش رو برق مینداخته. تو کودکی بیشتر از این که دوست پیدا کنه با عروسکاش دوست بوده، با اونها صحبت میکرده و دوستای تخیلی زیادی داشته. کلاً آدم بسته‌ای بوده، علاقه‌ای هم نداشته که با آدمای دیگه بخواد نشست و برخاست بکنه. تمام زندگیش در همین خلاصه شده بوده، تو
تمیزکاری، چه سر کار چه داخل خونه خودش. تا زمانی که با مادرش زندگی میکرده خونه مادرش رو برق مینداخته و بعد از این که با اولیندو ازدواج میکنه خونه خودشون رو تمیز میکرده به شدت، پاگرد پله ها، داخل خونه و حتی تریلری از این ماشینای گنده کمپری که با اولیندو داشتن و همیشه جلوی خونه پارک بوده هم تمیز میکرد. یعنی هر روز میرفته کل کمپر رو میسابیده، با اینکه با اون کمپر هیچ وقت مسافرت نمیرفتن و جایی نمیرفتن. روزا کلاً یک شخصیتیه که انگار هیچ وقت هیچ کس توی زندگیش قبولش نداشته. یکم دلم برای روزا میسوزه. تا زمانی که با اولیندو آشنا میشه و باش ازدواج میکنه و بالاخره یک نفر رو پیدا میکنه که به روزا اهمیت میده و قبول داره حرفی که داره میزنه رو. حتی مادر روزا هم راجع به روزا بد صحبت میکنه. میگه که از بچگی دختر عجیب غریبی بوده، هیچ وقت دختر خوبی نبوده. و شما تصور کنید وقتی در برابر مطبوعات و تلویزیون اینطوری راجع به دخترش صحبت میکنه، در خلوت خودشون چه رفتاری با دخترش داشته. عوضش آقای اولیندو رومانو از این مردایی بوده که با کم و زیاد زندگی میساخته. اول به عنوان نقاش ساختمون، یعنی کسی که دیوارها رو سفید میکنه فقط رنگ میزنه، کار میکرده. بعد از اون به عنوان راننده کامیون و همکاراش اون رو یک مرد خوشقلب ولی ساده‌لوح توصیف میکنن و میگن که یکم زیادی زود باور بود ولی با کسی کاری نداشت. اولیندو خیلی مرد کم حرفی هم بوده و مادرش مسلماً بعد از اینکه با روزا ازدواج میکنه به این معتقد بوده که پسرش حیف شده وقتی با روزا ازدواج کرده، چون روزا یه دختر بدجنس ضد اجتماعیه و من نمیدونم چرا توی این داستان همه راجع به روزا بد صحبت میکنن، چه مادر اولیندو چه مادر خودش. خلاصه این که این زوج رومانو زوج بسته‌ای بودن ولی خب در و تختم خوب با هم جور شده بودند. همه روز توی خونه میموندند، بعد از اینکه از سر کار برمیگشتند هیچ جا نمیرفتن، از خونه بیرون نمیرفتند و صبح هم زود بیدار میشدند. ساعت 5 صبح بیدار میشدند چون روزا باید برای تمیزکاری میرفته خونه صاحب کارش. اولیندو هم همیشه صبح زود بار داشته و زندگیشون با زندگی همسایه های طبقه بالا یعنی رافائلا و عزوز تفاوت خیلی زیادی داشته. یعنی دو قطب متضاد هم دیگه بودند. روزا و اولیندو زندگی بسته‌ای داشتند، اما رافائلا و عزوز با خیلی رفت آمد داشتند، مهمونی زیاد برگزار می‌کردند و حتی عزوز کارش رو، بیزینس موادش رو از داخل خونه دنبال می‌کرده و خیلی وقتا می‌شده که مشتریاشون میومدن دم خونه تا ازش مواد بگیرند. حالا شما در نظر بگیرید اینها طبقه پایین باید شب زود می‌خوابیدند، اونها طبقه بالا سر صدا می‌کردند، نمیذاشتن اینا بخوابند و بعضی وقتا شما صحنه رو در نظر بگیرید. یه وقتایی مشتریای عزوز اشتباهی به جای اینکه برن طبقه اول میومدن طبقه زیر زمین، زنگ در خونه روزا و اولیندو رو میزدن و ازشون مواد میخواستن. یعنی شما فکر کنید یه آدمی که از 7 شب به بعد در خونش رو باز نمیکنه باید در خونش رو مثلا باز کنه روی جوونای رنگین پوستی که مثلا مواد میخوان. خیلی صحنه عجیب پارادوکسیه. این میشه که کم کم این دوتا همسایه با همدیگه میرن توی برنامه. از اون طرف روزا تصمیم میگیره که با اولیندو بچه دار بشه، اما متاسفانه بعد از اینکه 2 بار تلاش میکنند روزا 2 سقط جنین داشته و این قضیه خیلی روزا رو افسرده و ناراحت تر میکنه و بیشتر توی خودش فرو میبره و کم کم تمام این قضایا دست به دست هم میدن که روزا با رافائلا که خانم همسایه طبقه بالایی بوده لج بکنه. یعنی رافائلا ورژن شکست نخورده روزا بوده که جلوی چشمش هر روز میرفت و میومده. شما در نظر بگیرید که خونه هایی که توی زیر زمین هستند اینجا توی ایتالیا قیمتشون پایین تر هم هست. یعنی هم از نظر خونه خیلی حسادت میکرده روزا به رافائلا، هم از نظر اینکه به هر حال رافائلا از خانواده کاستانیا بوده، خانواده مهمی بودند و ازشون نسبتا خوب بوده و مثل خانواده رومانو فقیر نبودند، همیشه خوشحال بودند، پارتی میکردند، دوستای زیادی داشتند و روزا هیچ کدوم از اینا رو نداشته. رافائلا به نظر روزا خیلی خوشگل بوده و از اون بدتر
رافائلا یه بچه داشته که روزا هیچ وقت نمیتونسته داشته باشه. این قضایا دست به دست هم میدند نسبت به سر و صدایی که میکردند، مهمونایی که دعوت میکردند و اینکه ساختمون رو کثیف میکردند. روزا وسواس کثیفی داشته، همه جا رو تمیز میکرده، باز مهمونای اینا همه ساختمون رو به هم میریختند، پاگرد و کثیف میکردند. این میشه که روزا واقعا از رافائلا متنفر میشه، یعنی دیوانه میشه. پلیس وقتی بیشتر روی زوج رومانو تحقیق میکنه متوجه میشه که این زوج واقعا اختلافات زیادی، نزاع بین همسایگی داشتند با خانواده کاستانیا مرزوق در طبقه بالا. اونقدری که از تهدید، فحاشی و توهین شروع میشه و بعد از اون حتی به شکایت و شکایت کشی به افسران پلیس میرسه و تعداد زیادی مداخله افسران پلیس در نزاعهای بین همسایگی بین این دوتا خانواده. یعنی دم به دقیقه رافائلا و روزا داشتن از همدیگه شکایت میکردن. همش توی کلانتری بودن، عین فیلم‌ها، عین دختر شیرینی فروش، همش توی کلانتری بودن. اینا هم همینجوری بودند. آخرین شکایت ثبت شده بین این دوتا همسایه 2-3 روز قبل از مرگ خانم رافائلا بوده که از خانواده رومانو شکایت کرده بوده بابت اینکه زمانی که داشته با قطار بین شهری به اربا برمیگشته متوجه میشه که این زوج با ماشین خودشون از خیابونی که هم لاین همزمان با قطار میگذره دارن شیشه به شیشه قطار تعقیبش میکنن با ماشین، زل نگاهش میکنن. یعنی شما صحنه رو در نظر بگیرید که اینا چجوری موفق شدن که کابینی که این خانم سوارش بوده رو پیدا کنن، همزمان با قطار برونن، نگاه کنن و معلوم نیست اصلا چی داشتن میگفتن. من میخوام صحنه رو ببینم روزا داشته چه علامتی نشون میداده با دستاش به رافائلا توی قطار. خیلی عجیبه. آره، به این علت خانم رافائلا از اینا شکایت میکنه که داشتن توی قطار تعقیبش میکردن با ماشینشون. و اگر بپرسید که امکانش هست، بله امکانش هست، چون قطارهای بین شهری خب خیلی آروم میرن، سرعتشون اندازه قطارهای معمولی نیست. این زوج هم موفق شدن که قطار رو با ماشین دنبال کنن. بعد از این شکایت وقتی که پلیس ها از این زوج میپرسند که آیا اونها بودند که داشتن قطار رو تعقیب میکردند، زوج میگند که بله، ولی دنبال خانم رافائلا نبودند، داشتن جاده بیرون از اربا رو چک میکردند تا متوجه بشند جاده‌ای که خانم روزا بعدها باید طی بکنه، چون روزا در خارج اربا توی شهرداری کومو قبول شده بود تا بتونه اونجا کار کنه به عنوان خانم تمیزکار. ببینن چه جاده‌ای رو باید بره و بیاد و داشتن جاده برون شهری رو براش چک میکردند و دنبال خانم رافائلا نبودن. قبل از این شکایت عجیب غریب خانم رافائلا از خانواده رومانو، یک شکایت دیگه هم مطرح بوده که درش همچنان خانم رافائلا از خانواده رومانو از خانم روزا باتسی شکایت کرده بوده بابت اینکه یه روز برفی داشته از پله‌های خونه میرفته بالا. این خانواده رخت خشکانشون و این رخت خشکانای گنده گذاشته بودن دم در، چون روزا وسواس تمیزی داشته و خانم رافائلا پاش با این رخت خشکان اصابت میکنه و بدجور آسیب میبینه و مجروح میشه و این میشه که از این خانم شکایت میکنه. بعد از اون هم خانم روزا از این قضیه خب خیلی ناراحت میشه و نمیدونیم چی میشه که یک درگیری فیزیکی بین این دوتا همسایه این دوتا خانم رخ میده و رافائلا معتقد بوده که خانم روزا بهش مشت و لگد و سیلی زده توی اون درگیری فیزیکی. ولی وقتی از خانم روزا پرسیدند، روزا دقیقاً ادعای برعکسشو میکرده. یعنی میگفته که رافائلا داشته اون رو کتک میزده، چکی لگدیش میکرده و بعدش هم بدجوری خورده زمین و خودش آسیب دیده. یعنی اصلاً قضیه رخت خشکان روزا مطرح نبوده. یعنی همش این موش و گربه به جون هم افتاده بودن. به هر حال بعد از اینکه خانم روزا باتسی در رو ساعت 2 صبح برای ماموران پلیس باز میکنه و این نکات عجیب رو در رفتارش متوجه میشن، تصمیم میگیرند که این خانواده رو به مرکز پلیس ببرند تا ازشون یه استشهاد بگیرن. بعد از اینکه اینها به مرکز پلیس میرند، یه سری نیروی پلیس نزدیک خونه اینها میمونه و از طریق مقامات بهشون اجازه داده میشه که داخل خونه رومانو شنود بذارن. پس میرن داخل، چند تا شنود کار میذارن تا بتونند حرفایی که این زوج با هم میزنند رو بشنوند. بعد از اینکه خانواده رومانو به خونهشون برمیگردند، پلیس ها چندین روز بوده که به شنود اینها گوش میدادند. اما این هم یک نکته بسیار عجیبی داشته، این که این دو نفر، این زوج، راجع به همه چیز صحبت
صحبت می‌کردند به جز قتل عام توی ساختمون. این مسئله خیلی عجیبه که یک اتفاقی، یک قتل چندگانه بیخ گوشت اتفاق بیفته، تو طبقات بالای ساختمونت اتفاق بیفته و تو حتی یک کلمه هم راجبش با همسرت صحبت نکنی. این قضیه پلیس ها رو مشکوکتر هم میکنه و میشنیدن که فقط این زوج گهگداری با هم دعوا میکنن که البته طبیعیه توی ساختمونی که یک همچین هرج و مرج اتفاق بیفته سلامت روان کسایی که اونجا زندگی میکنندن به خطر میفته و این دعواها ممکنه نرمال باشه. 15 روز از شبی که جنایت اتفاق افتاد میگذره. نیروهای پلیس یک بار دیگه به منزل رومانوها میرن تا ازشون بخوان مسیری که اون شب برای رفتن به مکدونالد طی کردند رو باهاشون به اشتراک بگذارند. یک بار با ماشین، یک بار هم بدون ماشینشون. همون روز نیروهای امنیتی با محلول لومینول ماشین خانواده رومانو رو هم چک میکنند. وقتی داشتند صندلی ها رو چک میکردند متوجه یک لکه خون بسیار ریز میشن که با چشم غیر مسلح قابل تشخیص نبوده و روی صندلی راننده قرار داشته. اینها رو به اولیندو مشکوک میکنه، چون میدونم که این قضیه سورپرایزتون نمیکنه اگر بگم که روزا رانندگی نمیکرده. بعد از اینکه این لکه خون رو در آزمایشگاه تجزیه و تحلیل میکنند متوجه میشن که قطره خون متعلق به خانم والریا کروبینی هست، همون خانم همسایه طبقه دوم که زبونش رو بریده بودند. این لکه خون پیدا شده تبدیل میشه به مهمترین مدرک پلیس علیه خانواده رومانو که میتونست اونها رو به محاکمه بکشونه. در این گیرودار تنها سوپر تستیمونه یا تنها شاهد عینی یعنی آقای ماریو فریجریو به هوش میاد. توی بیمارستان بستری بوده، برای روزها توی کما بوده و بالاخره به هوش میاد و پلیس ها میخواستن سریع تخلیه اطلاعاتیش کنن. اینجاش خیلی مهمه، اینجاشو گوش کنید. ماریو به محض اینکه به هوش میاد و با پلیس ها مصاحبه میکنه بهشون میگه که شبی که از پله ها پایین رفته تا ببینه سر و صدا و دود بابت چیه، یک مرد رو میبینه که سیاه پوشه و از در خونه همسایه طبقه اول خارج میشه و این آقا یک خارجی بوده. به نظرش خارجی می اومده چون پوست نسبتاً تیره‌ای داشته، موهای مشکی داشته، قد بلند و چارشونه بوده و حالت فک ضخیم و پت و پهنی داشته. یعنی یه جورایی اشاره میکنه به یک آقای رنگین پوست، شبیه همون مشتری های رنگین پوست و خارجی که می اومدن دم خونه عزوز و ازش مواد می خریدن. اما بعد از چندین روز بازجویی پیاپی با آقای ماریو که مارشال امنیتی بی وقفه به این آقای ماریو میگفته آقایی که دیدی شباهت داشته به اولیندو رومانو. اولیندو رومانو بود، یعنی انقدر تو اون حالت بستری که آقای ماریو حالش بد بوده این اسم آقای اولیندو رو تکرار میکنه این مارشال که بالاخره آقای ماریو میگه آره اونی که دیدم اولیندو بود، همسایه‌مون بود. یعنی نظرش رو بر پایه حرفهای مارشال امنیتی عوض میکنه. ولی مشکل اینجاست که از اون روز به بعد ماریو فریجریو دیگه هیچ وقت حرفش رو عوض نمیکنه و میمونه روی ایده خودش که آقایی که اون شب با میله و چاقو توی دستش دیده اولیندو رومانو بوده. یعنی انگار نه انگار که حرف توی دهنش گذاشتن پلیسا. وقتی میگم از اون روز حرفش رو عوض نمیکنه منظورم یک مدت بسیار طولانیه، چون این پرونده واقعا چندین و چند سال زمان برد و دیگه بعد از اولین باری که به هوش اومد و راجع به اون خارجی صحبت کرد دیگه هیچ وقت نظرش رو عوض نکرد و فقط اسم اولیندو رو برد. در حد این داستانش پیش میره که میگه ذهنش داشته انکار میکرده که این همسایه‌شون بوده، همین همسایه و دوستشون بوده که گلوی خودش و زنش رو بریده. برای همین ذهنش داشته انکار میکرد و فکر میکرده یک خارجی دیده. یعنی اینجوری توجیه میکنه. در 8 ژانویه سال 2007 یعنی یک ماه بعد از حرفهایی که شاهد عینی ماریو زد، بعد از شهادت مستقیم اون، پلیس ها زوج رومانو رو دستگیر میکنند به صورت رسمی و در 10 ژانویه یعنی فقط 2 روز بعد از دستگیری اولین کسی که اقرار میکنه خانم روزا باتسیه. اون بلافاصله اقرار میکنه که مسئولیت کامل جنایت رو بر عهده میگیره، همه کارها رو خودش تنها انجام داده و 2 طبقه ساختمون رو به تنهایی به قتل رسونده.
وکیل روزا بلافاصله اعتراض میکنه، میگه که حرف توی دهن روزا گذاشتند و از کم سوادی، آیکیوی پایین و هوش کم و ساده‌لوحی خانم روزا سوء استفاده کردند تا متهمش کنند و ازش اعتراف بگیرند. از طرفی روزا تمام زندگیش به خیال بافی و دروغگو بودن متهم شده و برای یک بار هم که شده انگار توی زندگیش مورد توجه همه قرار گرفته، در مرکز توجه رسانه‌ها، عموم مردم، پلیس‌ها، خانواده‌اش، همه به دهن روزا چشم دوختن تا ببینن حرف بعدیش چیه و حرکت بعدیش چی میتونه باشه. انگار که بالاخره یک دستاوردی توی زندگیش داشته و این میشه که خیلی قشنگ اعتراف میکنه و از این اعتراف خودش هم لذت میبرده. البته پلیس ها خب نمیتونستن حرفش رو باور کنن که تمام این کارها رو تنها انجام داده. یه خانم کوچولو موچولوی لاغر مثل روزا چطور تونسته کل اون ساختمون رو به آتیش بکشه، از بالا تا پایین ساختمون کل ساختمون رو قتل عام کنه، 5 نفر رو سلاخی کنه و 4 نفرشون رو به قتل برسونه؟ اصلا امکان نداشته همچین چیزی. بازرسان بعد از اینکه اولیندو رو هم تحت فشار میگذارند و بهش میگند که همسرت به تمام جرم‌ها اعتراف کرده و همه رو هم به گردن خودش گرفته، اولیندو هم بلافاصله اعتراف میکنه و سعی میکنه که جرم همسرش رو کم بکنه، تمام مسئولیتش رو خودش بر عهده بگیره. یعنی یه جورایی تبدیل شده بودن به رومئو و جولیت رسانه‌ای. و این خیلی برای من جالبه، برای اینکه کل دنیا با این زوج بد رفتار میکردند ولی این دو نفر فقط همدیگر داشتن، برخلاف اکثر زوجهای مجرمی که دیدیم که توی دادگاه سعی میکنند از حکم خودشون کم کنند و پارتنرشون رو بفروشند. این دو نفر عوضش متحد بودند و برای همدیگه حتی فداکاری هم میکردند. واقعا عاشقانه با این قضیه برخورد میکردند. اولیندو اصرار میکرده که در زمان قتل تمام مدت روزا داخل آپارتمانشون بوده و هیچ اطلاعی نداره، اما با فشار روز به روزی بازپرسان کم کم اینها نسخه های اعتراف های خودشون رو به زبون میارند و این نسخه ها خیلی با هم فرق داشته. این هم یک دلیل دیگه شک و شبهه بسیار زیاد روی این پرونده میشه که چطوری میشه 2 نفر یک قتل رو یا چندین قتل رو با هم انجام دادند اما ورژن های کاملا متفاوتی رو ارائه میدند. اما بعد از اینکه بازپرسان فشار بیشتر رو اینها میارن، کم کم یک سری جزئیات هر دو اعتراف با هم دیگه نقطه اتصال پیدا میکنه. حتی در یکی از این نسخه های اعتراف روزا به دلیل قتل هم اشاره میکنه. مزاحمت های پی در پی رافائلا، شکایت و شکایت کشی های مکرر و حسادت. زوج رومانو راجع به جنایت اینطور توضیح میدند که اون شب این زوج رفتند تا کنتور برق مرکزی آپارتمان خانم رافائلا رو از کار بندازند. وقتی که کنتور رو قطع میکنند یه گوشه قایم میشند و منتظر میمونند که خانم رافائلا به خونه برگرده. نزدیک ساعت 7:50 خانم رافائلا همراه با مادرش و یوسف کوچولو به خونه برمیگرده و بلافاصله متوجه میشه که برق ندارند. پس رافائلا به تنهایی میاد تا برق رو چک بکنه، چون کنتور مرکزی بیرون از ساختمون و نزدیک آپارتمان این زوج رومانو قرار داشته و همین که از خونه خارج میشه متوجه میشه که این 2 نفر براش به کمین نشستند. اولین ضربه رو با میله فلزی بلندی که اولیندو با خودش آورده بوده توی سرش دریافت میکنه. بعد از ضربه اولی که با میله توی سر رافائلا میزنه، توی خونه میدوه و سراغ مادر رافائلا میره. در حینی که اولیندو سراغ مادر رافائلا میره، روزا همچنان بالا سر رافائلا مونده و بالاخره میتونه انتقامش رو بعد از این همه سال از رافائلا بگیره. پس با چاقویی که توی دستش داره بارها و بارها به رافائلا چاقو میزنه، همونجور که رافائلا روی زمین افتاده. و اولیندو هم توی خونه میره و خانم پاولا گالی رو بارها و بارها با میله فلزی و با چاقو توی دست دیگه‌اش مجروح میکنه. بعد از اینکه کار روزا با رافائلا بیرون خونه دم در ورودی تموم شد، روزا توی اتاق بچه میدوه و میره بالا سر یوسف کوچولو، گلوی یوسف رو هم با چاقو میبره. یعنی این نفرت عمیق روزا رو از رافائلا و زندگی که داشت نشون میده. اگر من نتونستم بچه دار بشم، تو هم نمیتونی بچه داشته باشی. و اینکه اون بچه 2 ساله هیچ کاری نمیتونست بکنه و هیچ شاهدی هم به حساب نمیومد بر علیه زوج رومانو، اما روزا ترجیح میده که گلوی یک بچه 2 ساله رو هم با چاقو ببره.
بعد از اینکه کار روزا با یوسف تموم میشه میدوه توی نشیمن و یک بار دیگه هر دو زن رو با چاقو میزنه. بارها و بارها بهشون چاقو میزنه. این اعترافات با گزارشات پزشکی قانونی هم یکسان بوده با توجه به شکستگی ها و بریدگی های روی بدن و جمجمه اجساد. نحوه پاشش خونی که اتفاق افتاده بوده نشون میداده که یکی از قاتلین چپ دست بوده و این قضیه راجع به اولیندو صدق میکرده که در یک دستش لوله فلزی داشته و در دست دیگهش چاقو در دست چپش. از سمتی که به اجساد ضربه زده شده بوده با چاقو مشخص بوده که یکیشون چپ دست بوده و تمام این شواهد با این زوج هم خونی داشته. روزا و اولیندو میگند در آخر هم برای پاک کردن تمام سرنخ‌ها و شواهد آپارتمان رو به آتیش میکشیم. اول بدن 2 زن رو آتیش میزنند و بعد اتاق بچه رو. بعد از اون هم اتاق خواب باقی مونده رو آتیش میزنند. تشک رو میندازند، قفسه کتاب ها رو میندازن روی تشک، اون رو به آتیش میکشند. اینجوری کل آپارتمان میسوزه. اولیندو تعریف میکنه وقتی داشتند از ساختمون رافائلا بیرون میومدند بعد از اینکه همه جا رو به آتیش کشیده بودند، یهو به آقای ماریو و همسرش والریا برمیخورند که هر دو از طبقه دوم اومدن پایین تا ببینن این سر و صدا ها برای چیه، دود و آتیش داره از کجا میاد و برای اینکه توسط همسایه طبقه دوم شناخته نشند هر دوی اونها رو به قتل میرسونن. همون جور که اول پرونده گفتم اولیندو میدوه سمت آقای ماریو که مرد بوده به سمت هدف قوی تر و با یک ضربه میله توی سرش اون رو از روی پله ها میندازه. در حینی که ماریو و اولیندو درگیر بودند روزا خانم والریا رو بی حرکت نگه داشته و داره با یک دست بهش چاقو میزنه. اما روزا میگه در حینی که داشته به والریا چاقو میزده به یاد نداره که زبونش رو بریده باشه. از طرفی اولیندو گلوی آقای ماریو رو میبره و هر دوی اونها از ترس آتیش و دود به طبقه پایین یعنی به زیر زمین خودشون فرار میکنن. حالا میرسیم به جایی که گفتم موقعیت جسد خانم والریا کروبینی خیلی مهمه. همونطور که گفتم خانم والریا تنها مقتولی بوده که بدنش رو در طبقه دوم پیدا کردند. بقیه اجساد همگی در طبقه اول بودند. وقتی که داوطلبان آتش نشانی که حتی داوطلب موقت بودند دائمی هم نبودند به صحنه جرم میرسند و داخل آپارتمان خانم رافائلا میشند، متوجه میشند که توی اون همه دود یه سری صدا از طبقه بالا به گوش میرسه. انگار که خانم والریا فریاد میزده ایوتا ایوتا یعنی کمک کمک. این به این معنیه که خانم والریا در اون زمان هنوز زنده بوده. این تئوری با نظریه دادستان همخونی داره که خانم والریا همراه همسرش به طبقه پایین رفته، چاقو خورده و بعد به سختی خودش رو به طبقه دوم به آپارتمان خودش کشیده و از اونجا درخواست کمک کرده. اما تیم دفاع معتقد بودند که خانم والریا توسط روزا و اولیندو کشته نشده، داخل آپارتمان خودش کشته شده، یعنی از همون اول در آپارتمان خودش توسط افراد دیگه‌ای چاقو خورده و کشته شده. و این تئوری دادستان که میگفته این خانم کمک درخواست میکرده با نظریه پزشکی قانونی همخونی نداره که زبون این خانم بریده شده بوده و گلوی این خانم بریده شده بوده. چطور ممکنه که درخواست کمک کرده باشه؟ تنها راه فرار از طبقه دوم تراس خونه والریا بوده و این راهی نبوده که روزا و اولیندو میتونستند از طریقش فرار کنن، چون بلافاصله رفتن توی زیر زمین. چون با توجه به اون همه دود و حضور ماموران آتش نشانی نمیتونستند از جلوی چشم اونها برن از توی تراس فرار کنند و بلافاصله رفته بودن توی زیر زمین خودشون. پس دفاع میگفته که این نظریه نمیتونه درست باشه که این خانم پایین چاقو خورده، بالا رفته و اونجا درخواست کمک کرده. دفاع خیلی معتقد بود که این خانم رو افراد دیگه‌ای در طبقه دوم به قتل رسوندند و از همونجا فرار کردند. اما این پرونده عجیب‌تر هم میشه وقتی که در دادگاه اول تنها چند روز بعد از اعتراف دوگانه این زوج به دادگاه میاند و ادعای بیگناهی میکنند. یعنی میگن که هیچ کار نکردند.
دفاع خیلی اصرار میکنه که توی همون 2 روز اول بازداشت تحت فشار بودند به علت هوش کمی که دارند و ساده‌لوحی ازشون سوء استفاده شده و روی غیر قابل اطمینان بودن و فاقد اعتبار بودن اعترافات اولیه‌شون تحت القای مقامات و تقریباً اجباری بودنش مانور میده. دفاع میگه در زمان بازجویی یک سری عکس از صحنه جرم، عکس هایی که فقط به متهمین نشون میدند، به روزا و اولیندو نشون دادند. این اطلاعاتی که توی اعترافشون گفتند رو داخل عکس ها دیده بودند، نه اینکه خودشون توی صحنه بوده باشند. اونها در اعترافات اولیه‌شون حتی نتونسته بودند زمان دقیقش رو به طور یکسان بگن که کی رفتن برق رو قطع کردند و چطور این کارو کردند. حتی راجع به کنتور نمیتونستند بگن که کدومشون این کارو کرده. حتی راجع به آتش افروزی در صحنه جرم هم اعترافات متفاوتی داشتند. اولیندو میگفته با یک فندک تشک را آتیش زدیم، ولی روزا میگفته که با مایع قابل اشتعال همه جا را آتیش زدیم. اما قضات اینطور توجیه میکنند این کم و کاستی ها رو. اینها از همون اول میدونستند که در کنار اجساد چندین بالش خونی وجود داشته که خب وکلا میگند خب این رو هم توی عکس ها دیدند که بالش خونی کنار اجساد بوده. دلیل نمیشه که اینها قتل رو انجام داده باشند. اما دادستانی میگه در رفتار این زوج نمونه ای از رفتار کسانی وجود داره که جنایت های جدی مرتکب شدند و برای کمک روان خودشون خودسانسوری میکنند، جزئیات یا خاطرات راجع به اون واقعه رو حتی حذف میکنند و توی ذهنشون زمان ارتکاب جرم رو کاهش میدن برای عذاب وجدان کمتر داشتن. حتی بعضی وقتها حقایق رو هم پوشانی میکنند، یعنی انقدر این زمان رو کاهش میدن که یک حقیقت، یک فکت میفته روی یک فکت دیگه و اصلا به خاطرش نمیارن. پس بازسازی خاطرات براشون سخته. برای همینه که ورژن های مختلفی از اعترافاتشون وجود داره که با هم دیگه هم خونی نداره. از طرفی در ورودی حالتی بوده که فقط از درون باز می شده توسط کسی که کلید داره و هیچ نشونه ای از ورود اجباری وجود نداشته. پس فقط این زوج که در اون همسایگی زندگی می کردن میتونستن دست به همچین کاری بزنن. اولیندو در زندان یک انجیل درخواست میکنه و توی صفحات این انجیل یک سری نوت، یک سری یادداشت نوشته بود. یکی از جملاتی که در انجیل اولیندو پیدا میکنند اینه: خدایا ما رو ببخش، نمیدونستیم داریم چی کار میکنیم. خدایا آدمایی مثل ما رو ببخش که روی این زمین در جهنم زندگی کردند. خدایا یوسف کوچولو و مادرش رافائلا و مادر بزرگش پاولا و خانم والریا رو بیامرز که ما موهبت گرانمایه تو یعنی حیات رو ازشون سلب کردیم. در بقیه صفحات هم خوابهایی که روزا در زندان میدیده و برای اولیندو تعریف میکرده رو نوشته. خوابهایی که درش روزا رافائلا رو میدیده که با سر و صورت خونی اون رو تعقیب میکرده. سر و صورت خونی، حالتی که آخرین بار جسد رافائلا داشته. اولیندو به کشیشی به نام دون باسانو هم نامه مینویسه که هنوز هم نفهمیدیم که چی کار کردیم و در اون زمان درگیر خشم و تنفر توامان بودیم نسبت به قربانیان. روزا پلیس رو مقصر میدونه و میگه اگر نیروهای پلیس به شکایت‌های بین همسایگیشون زودتر رسیدگی میکرد و توی صحنه حاضر میشدند، شاید هیچ وقت این قتل‌ها اتفاق نمیافتاد. چه رویی داره اگر واقعا اینطوری باشه؟ توی شنودهای هم که توی خونه‌شون کار گذاشته بودند، اغلب اوقات روزا و اولیندو راجع به همین قضیه داشتن بحث میکردند که این پلیس‌ها چقدر بی‌کفایت هستند که هیچ وقت شکایت‌های ما رو پیگیری نکردند. روزا و اولیندو بابت همین مدارکی که بهتون گفتم به قتل درجه اول و حبس ابد بدون حق آزادی مشروط متهم شدند. اما حالا بعد از 18 سال از روزی که این جرم، این قتل‌ها اتفاق افتادند، به علت بی‌اعتبار بودن شواهد و مدارک و بی‌طرف نبودن شاهدین، یک بار دیگه پروندهشون رو بیرون کشیدند و دارن بازنگری میکنند و یک بار دیگه در مرکز توجه عموم قرار گرفته.
در باب شهادت شاهدینی یعنی ماریو فریجریو توسط وکلای اولیندو زیر سوال میره شهادتش بابت اینکه تکرار بیش از حد مارشال امنیت تو اون زمان باعث حافظه کاذب ماریو شده، زمانی هم که آسیب دیده با اون همه تعداد چاقو و ضربه‌ای که دریافت کرده با میله آهنی و با یک گلوی بریده و گاز مونوکسید کربنی که هوش و حواسش رو از کار انداخته، مسلماً خطای دید پیدا کرده و نمیتونسته تشخیص بده اون مردی که از در خونه بیرون اومده دقیقاً چه کسی بوده. و تیم دفاع میگه اولین شهادتی که ماریو داده راجب مرد رنگین پوست خارجی قد بلند چارشونه تنها شهادتیه که قابل استناده. اما ماریو همیشه در جواب این دفاعیات میگفته 100% اون شخص اولیندو بوده، در حدی که در لحظه اول فکر کرده اولیندو اومده توی آتش سوزی تا ببینه چرا همه جا رو دود گرفته چون همسایه بودند و حتی اومده که نجاتشون بده. یعنی در این حد مطمئنه که اون فرد سیاه پوش اولیندو بوده. این شهادت رو در 27 دسامبر، 2 ژانویه و 3 ژانویه در برابر دادگاه و عموم مردم همچنان تکرار میکنه که مطمئنه کسی رو که دیده آقای اولیندو رومانو بوده. حالا بیاید راجع به تنها مدرک علمی که روزا و اولیندو رو به صحنه جرم متصل میکنه صحبت کنیم. اون لکه میکروسکوپی خونی که روی صندلی ماشین خانواده رومانو پیدا کردند. خب این خیلی عجیبه که هیچ لکه خونی در آپارتمان خانواده رومانو پیدا نکردند. نه داخل گاراژشون، نه داخل اون کمپرشون، همون تریلری که روبروی خونه پارک میکردند، و نه هیچ کجای دیگه. بارها و بارها خونه اونها رو کنترل کردند، حتی داخل حموم و دستشوی این خانواده، در حدی که سیفونها و تمام لوله های دستشویی منزل این خانواده رو درآوردند، چک کردند برای پیدا کردن یک نمونه دی ان ای، یک لکه خون، اما هیچ چیز در خونه این زوج پیدا نشد. یعنی حتی یک قطره خون داخل لوله های دستشوی این زوج هم پیدا نشده. یک کسی که قتل میکنه اولین جایی که میره توی حموم تا خودش رو بشوره. حتی لباس هایی که اون روز صبح ساعت 2 صبح توی ماشین لباسشویی میچرخیدند رو چک کردند. روی اونها هم حتی یک قطره خون، یک قطره میکروسکوپی خون هم پیدا نکردند. روزا میگه بعد از اینکه قتل رو انجام دادند به گاراژشون که ازش به عنوان رختشویی استفاده میکردند رفتند. اول میگه یه تیکه چادر برزنتی روی زمین انداخته، بعد میگه نه گلیم بود، بعد میگه نه یک ورقه پلاستیکی بود و میگه رفتیم روش، حالا مشخص نیست کدومش بوده، لباس هامون رو درآوردیم، برهنه شدیم، تمام لباس هایی که تو صحنه جرم روش خون ریخته بود رو درآوردیم، همراه با سلاح‌ها، دستکش‌ها و لباس‌ها این چادر برزنتی یا برگه پلاستیکی یا گلیم رو جمع کردیم که هیچ لکه خونی نریزه، همه رو توی کیسه زباله کردیم و دور انداختیم. خب این خیلی عجیبه که چطور هیچ کس اینها رو کیسه به دست ندیده یا اصلا این کیسه ها رو کجا انداختند. گفته میشه اولیندو بعضی شبها زباله گردی میکرده از اینهایی که بازمانده ها رو میبرن میفروشند و سطل های زباله ایزوله شده و منزوی تر رو خوب میشناخته و سطل هایی که نزدیک صبح قبل از اینکه خورشید طلوع بکنه خالی میکنن رو هم میشناخته و این کیسه ها رو توی این سطل ها انداخته. میگه زود کیسه ها رو دور انداخته و به خونه برگشته و زود ماشین رو برداشتن تا با روزا به مکدونالد برن تا یه شاهدی برای خودشون دست و پا کنند. حالا اگر هیچ لکه خونی هیچ جا توی آپارتمان، گاراژ و دستشویی نیفتاده، چطور ممکنه یک لکه میکروسکوپی توی ماشین اینها افتاده باشه که خون خانم والریا باشه؟ مقامات میگند که آزمایش روی این لکه خون با لومینول فقط یک بار ممکن بوده و آزمایش غیر قابل تکراری بوده و حتی عکسی از این قطره خون زیر لومینول نیست، چون از نظر قانونی و حقوقی پلیسا موظفند که اگر لکه خون غیر قابل مشاهده باشه با چشم غیر مسلح حتما با لومینول ازش عکس بندازند، اما هیچ کس از این لکه مشکوک هیچ عکسی نگرفته زیر لومینول. دفاع میگه شاید پلیس هایی که در صحنه جرم بودند یک قطره خون رو با خودشون بردند داخل ماشین این زوج وقتی که داشتند ماشین رو هم آزمایش میکردند که به نظر من از این پلیس های ایتالیا هر چیزی برمیاد. اما مارشال امنیت میگه این
اینطور نیست. نیروهایی که توی صحنه جرم تحقیقات می‌کردند با نیروهایی که آزمایش لومینول توی ماشین انجام میدادند متفاوت بودند و این نیروها هیچ وقت توی صحنه جرم نبودند، پس نمیتونستند هیچ قطره خونی توی ماشین با خودشون ببرند. قاضی پرونده هم میگه نتایج مربوط به این لکه خون زیادی خالصه، یعنی حالتی نیست که یک نفر بتونه بهش آغشته یا آلوده بشه و اون رو از جایی به جای دیگه بیاره. یعنی این لکه خون رو فقط یک فردی میتونسته ایجاد کنه که درگیری مستقیم تو صحنه جرم داشته، نه کسی که بهش آلوده شد و حالا تو ماشینم کشیدتش مثل یک افسر پلیس. پس قاضی به این لکه خون استناد قانونی میکنه و اون رو یک مدرک معتبر در نظر میگیره. حالا این وسط اولیندو نمیدونم چرا ولی میگه قبل از اینکه به مکدونالد برند یک لکه خون زیر کفشش میبینه، سعی میکنه پاکش کنه و احتمالاً همین لکه کفش بوده که وارد جایگاه راننده شده وقتی توی ماشین سوار شده و این اعتراف حکم ضربه آخر رو براشون داشته. یعنی اول اعترافات خودشون، بعد چیزهایی که شاهد عینی دیده و آخر لکه خونی که در ماشینشون وجود داشته. اما با تمام این اوصاف هنوز که هنوزه افکار عمومی بین گناهکار بودن و بیگناهی این دو نفر در رفت آمده و مردم به دو جبهه واقعا تقسیم شدن. بعد از 18 سال این پرونده یک بار دیگه باز شده. یک وکیلی تمام اوراق رو خونده، پرونده رو بررسی کرده و متوجه شده که توی این بازخونی ها اعترافات اولیندو ضد و نقیض هستند. این وکیلی که امروزه پرونده رو بیرون کشیده تمام پروسه رو رایگان انجام داده. از من اگر بپرسید برای تبلیغ اسم خودش این کارو کرده چون پرونده جنجالی بوده. همونجور که اول ویدیو گفتم این پرونده روز 12 جولای در شهر برشا دوباره بازش میکنند. خیلی دوست داشتم اگر این ویدیو بیشتر ویو میگرفت، 5000 تا 6000 تا، یکم کانال وضعیتش بهتر میشد. ویدیو رو اگر دوست داشتید میرفتم از نزدیک براتون گزارش میگرفتم، ویدیو تهیه میکردم از بازبینی پروندهشون که خیلی سر و صدا کرده، مخصوصا این که الان آقای ماریو فریجریو بابت کهولت سن از دنیا رفته، تنها شاهد عینی پرونده و قرار اوضاع خیلی برای دادستان سخت تر هم باشه. من به شخصه به آقای عزوز مرزوق یعنی همسر خانم رفائلا مشکوکم. همون آدم سابقه داری که تو کار خرید و فروش مواد مخدر بود و به نظر من ممکنه که نقشه خودش بوده باشه که از قصد توی همون دوره رفته باشه به کشور خودش در تونس تا توجه ها رو از روی خودش برداره. آدم هایی که ساقی هستند یا خلافکار هستند توی باندهای مواد مخدر هستند، گاهی ممکنه با باندها و کارتل هایی درگیر بشند که برای انتقام یا تصفیه حساب هم که شده به خانواده این افراد حمله کنند و چندین نسلشون رو از بین ببرند. اگر خوب دقت کنید توی این پرونده هم پسر عزوز، همسرش و مادر بزرگ پسرش از دنیا رفتند. با توجه به تمام مشتری هایی که عزوز داشته که رنگین پوست بودند که خیلی اونجا می اومدند، اولین چیزی که آقای شاهد عینی هم دیده یک آدم رنگین پوست بوده. تمام این قضیه میتونه زیر سر کارتلی باشه که با عزوز کار میکرده و روزا و اولیندو واقعا بیگناه باشند. شما چه فکری میکنید؟ به نظر شما روزا و اولیندو گناهکار هستند یا بیگناه؟ چه کسی مقصره و برای چی این پرونده تو تمام این سالها اینقدر رسانه‌ای شده؟ خب بچه‌ها خیلی خوشحالم که امروز هم یک پرونده دیگر رو با هم بررسی کردیم. بدونید که خیلی دوستتون دارم. برام بنویسید چه مدل پرونده‌ای دوست دارید. یک بار دیگه میگم لایک بذارید، کامنت بگذارید، سابسکرایب هم کنید. خیلی دوستتون دارم. توی قلب الی هستید، قلب اینجا. بای بای.